পাপ পাপ। سلام علیکم، درود به روی ماهتون، پیچشمونه هر رگیتون. ببخشید یه دقیقه باید چی یادم رفت. بشه ببلی، باید بریم فیلم برداری. چطور این بکس؟ بچه ها امروز یک ویدیو با آز خانم داریم. آز همیشه ناراحت، قرقرو، بولبول، نگاش کن و فوزول. بچه ها من تقریبا یه سالی از آزو نبردم دامپزشکی یا دامپزش. از بعد جنگ هم دیگه وقت نکردم. امروز یه جایی پیدا کردیم برای کسایی که مثل ما از اوکراین اومدن، به صورت خودمختار و مجانی واکسنای حیوانات خونگیتون رو میزنن، بهشون میرسن، ببینن چی به چیه، معاینه‌شون میکنن. و امروز داریم میریم اونجا. مهدی داره سگشو میاره، منم دارم آزو میبرم. بلی بلی. آز هیچ وقت یه جا نمیشینه، کلا دخترم اینطوریه. به چی نگاه میکنی؟ بعد اینکه پاسپورتش و قفسش و اینا رو کامل آماده کردم که بکنیمش تو قفس، بریم واکسنش رو بزنیم و قرار خیلی استرس بگیره. آز موجودی نیست که زیاد بیرون ببره. شرفم میبرمش بیرون، مثل سگ شروع میکنه به لح زدن. وقتی گربه اینطوری میکنن نشونه خوبی نیست، یعنی که خیلی استرس دارن، دلشوره دارن. نمیدونم داره به چی نگاه میکنه، فقط میخواد بره. وای خدا، چه دقیقه خوشگلی. ای بلی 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 بلی. بعد بابا 2 دقیقه آز تموم شد، الان میریم. بعد همین دیگه، گفتم شما هم با خودم ببرم. نمیدونم اون داخل بتونم براتون ویدیو بگیرم یا نه. چونه بچت قربونت برم، 2 دقیقه نمیدونم بتونم براتون ویدیو بگیرم یا نه، ولی تلاشمو میکنم دیگه تا اونجایی که بشه. و از اونجایی که این خانم خیلی استرس داره و خیلی سانتیمانتال و انگار ملکه الیزابته، باید با تاکسی ببرمش که یه وقت تو مترو سر صدا اذیت نکنه هاج خانم. مگه نه؟ آز 2 دقیقه است. من ناکن دو... آز منو نگاه کن. مخمل من ناکن 2 دقیقه است. تموم میشه میره. چرا دامپزشک نمیخوای؟ میریم میگیم یه آمپول دیگه، چی میترسی؟ دومیشو میبینید؟ بگو از چی میترسی؟ بچه ها مثل آز نباشید. آمپول چی داره که ازش میترسی؟ یه سکه دیگه اینطوری میگه. وای خدا، تکلی کلی کلی. باید ببین پاره کنی خودتن با بریم دامپزشکی، راه نداره. لگد نزن. بوس بده بچه ها، به بچه ها بوس بده. من معذرت میخوام به خاطر بیادبی هاج خانوم. باید بری، راه نداره. نو ماو چنکو ما. یه قرصه، یه دونه آمپول. زندگی مو شد. خب به انم خیلی میکنه. امروزم مثل هر روز دیگه ایه، نشسته داره لای انگوشتاشو دبیز بکنه، نمیدونه که باید بریم دامپزشکی. بله خودتو به خریت بزن. بچه آزه چند ثانیه هست پیدا نمی کنم. کجا قایم شدی طول سگ؟ ببخشی طول گربه. پاشو آز، پاشو، وقت دکتر داری. گوشه چشوت هم کثیف شده، با تمیز کنی. پاشو بچه، موقع رفتنشه. آز یه کوچولو غمگیره ولی باید بره. سرسدار کرد. خوب اولش آرومه. آرومی آز، یاداره بخشه قتل من رو میریزی. فرد میکنم بیا بیرون جیرد بیدم. تو خواب فهم میکنی همچه من بیاسونی آقا وزیار. شروع شد میام یاد چه آز؟ 11 جولای به دنیا آمده، 11 جولای 2018. اینجام دیوونه، اینجام استرسی هم مثل باباش. راننده فهم میکنه دیوانه هم دارم با خودم صحبت میکنم. بچه این دفعه خیلی سریع آرومتر شد. بعد جنگ دیگه عادت کرده به ماشین. یکی دو بار میو میو کرده ولی بعدش آروم هم. Sometimes I'm not sure what to say. Most times I get lost in my way. بچه ساعت 3:40 است، ما 4:30 وقت داریم. الان بیرون منتظریم. بلبل ناکن. آش بلبل نگران نباش، الان میریم. یه کوچولو استرس داره و نگرانم. غذای مورد علاقش هم این تو گذاشتم، واکسنشو زدیم بهش بده. بچه این خانومه که میبینین الان رد شد. آز وای استرس گرفت. بچه ها میبینین؟ آز بینجا بینم، بینجا. آز عشقم، این خانومه که الان اینجا بود به هم گفتش که این اصلا یادم رفت، مغزم هنگ کرد. آز استرس گرفته. آز گفتش که این دامپزشکه اینجا دامپزشکه خوبیه. بعد گفت خوب جایی آوردیش.
الان ببینیم چجوریه، یکم با صبر کنیم تا نوبت اون بشه. آز امروز شانسمون هوای خوبیه، اونقدر آدم عرق نمیکنه تو سایه نشستم. کم زود اومدم، من همیشه همه جا دیر میرسم، این بار زود اومدم گفتم وقتم نه. آز راحت شد، استرسش کمتر شد. ششارو خدا بمیرم برام چشم. موقعی که میارمش بیرون اینطوری استرس میگیره، کلا نه گربه خونگی بیرون نمیاد، از بچگی همش خونه بوده، 3-4 بار تا حالا به جز دامپزشکیاش 3-4 بار آوردمش بیرون. برای همین بیرونو دوست ندارم، آشنا نیست با فضای بیرون. آز وقتشه بریم. بچه 4:25 دقیقه است، بعد بریم دیگه، اونم دامپزشکی. نشونتون بدم، یوپس اینه. چون فرمشو پر کنیم، بعد بریم اونجا صداشو میکنیم. آزم که منتظره اومده داره اعتراض میکنه. هاو میپه سلام، خسته نباشید، اومدین چی کار کنیم؟ چه سیده ای که همه مشکلات زرم به اینجا من غلط کری گفتی دامپزشکی مجانی، اینجا ازم میپرسن کش یا کارت. بچه ها واکسانه مورد نیازش رو زدیم، این کارت رو من دادم، دفعه بعد باید 3 هفته دیگه بیام که دوباره واکسن دراز. این کارت هم برانده 25 هم همین ساعت. آز دوباره باید بیام. بچه ها داخل که بودیم قلبش رو چک کرد، بعد گفت قلبش یه کوچولوم غیر عادی میزنه، بعد خونه چک کنن، گفت خونه موقعی که میخوابه داره استراحت میکنه، تو 1 دقیقه باید بین 18 تا 25 بار نفس کشیدنش رو من حس کنم، اگه بیشتر از اون باشه یعنی قلبش مشکل داره. حالا باید تا 3 هفته دیگه میچک کنم، هر روز ببینم واقعا چی به چی، اگه چیزی عادی نیست بیارم اینجا بهشون بگم عزیزم قلب آز یعنی مشکل داره. البته گفت شاید از استرس هم باشه، بهش گفتم خیلی استرس داره، وقتی میاد بیرون واقعا استرس داره، دیوونه میشه مثل این. بچه ها موقعی که کارمون تموم شد اومدیم حساب کنیم پولو باهاش، گفت 70 یورو میشه، بعد پولو به زنه دادم، انتظارش هم نگیره چون از اوکراین اومده بودیم، یه جایی نمیگیرن اینجا هم مثلا همونجاست. بعد دفعه دیدم اون دکتره زن محسن تر اومد، گفت اینا از اوکراین اومدن، پول ازشون نگیرن، پول هم پسه. و این چه این صدایی که میشه، این صدای میپوه. میپو جون، جون طول سگ، تو طول سگ واقعی هست. این آز، آز ببینم. خب آز ناراحته، بزن این چیز بشونم خوشحال شد. این دیوونه شونه. بچه اومدیم چیزکیک گرفتیم با آب پرتقال، دارم ویدیو میگیرم، چرا قصد سری میخوری؟ بزن کم بوکلاس باش. برای آزم غذای مورد علاقه شو بردم، حتی غذا نیست، اسنکه، نمیدونم این چی میگه. آز بیا. آز وای شوخی میکنی در این حد؟ آز اصلا اینو تو خونه میبینه دیوونه میشه، وای خیلی استرس داره. آز نمیخوری بعدن؟ میخوای بذارم این تو؟ میذارم این تو، سریع کوف کنیم بریم خونه. آز ناراحته. آه ببخشید آسان بخونه، دوربینه خجالت نمیکشی اینو میاری بیرون، چیه؟ چیزکیک میخولم، خیلی تازه است، از تو آون آورده بیرون، ما خوردیم. Sorry English. نمیخوری؟ نه خیر. مال شما خوشمزه ایه؟ چند تا واکسن زدی میپرو؟ دو تا؟ برای من 2 تا زد. اصلا نمیدونم چجوریه. توپران سالی یه بار میزنم. اومدم توی لهستان گفتش که توی اروپا باید یه واکسن اضافی بزنی. الان بهش نشونم، گفت اون واکسن هم همون واکسن بوده. نمیدونم اصلا این چه چیزی دارم میزنم. الان 2 دونه زد کوچیک. گفت 2 هفته دیگه بیا باید یه دونه واکسن دیگه بزنیم. اصلا نمیدونم چی بشه. برای تو هم 25م 4 و نیم و ازو. قشنگ با هم شد. ما تا اونجایی که میتونیم برنامه رو طوری میریزیم دیگر نبینیم. مزه فانتا میده، از آب پرتقال نمیده. الان من چیکار کنم؟ خدافظ. برو ماشین اومد. I'm sorry, what? I'll go.
It's all okay. So it's okay. Yeah, yeah. Baby, you know you got me. You got me. Wish you knew me at 19. Back then I wasn't talking to anyone but me. Though when I think about it, that wouldn't even make a difference. سنگین شده، 3.5 کیلو شده توپول. ما رسیدیم بول بول. بیا بیرون بینم شون اخوانه. خوش آمدی بولی بولی. خوبیه؟ با سنه درد نمی کنه دوتا پول خوردی؟ خیلی بد صحبت میکنه. به نظر شوخی و جوک حد و مرز داره؟ نداره. نه منم اسمم ندارم، نه شوخی های دستی ها، منظورم کمدی و جوک و کلماته. آخه یکی بخوای تخریب کنی فکر کنم یه ذره داره، بسته ای داره که کی. مثلا تو یه معلول رو بخوای روش جوک کنی، به نظرم اگه خودش مشکل نداشته باشه اب نره، ولی این که یه حس بدی داشته باشه. منظورم اینه که اگه قصد و هدف ناراحت کردن کسی نباشه، تهش اون خنده است و هدف اون خنده باشه، حد و مرز داره. خب اب نره، تو خنده رو به خاطر چی داری؟ باید ببینی که طرف ناراحت میشه یا نمیشه. آدم عادی نه، ولی میگم یه نفر که مثلا معلوله بخوای باهاش شوخی کنیم بازم مشکل نداره، ولی اگه بخواد تخریب بشه مثلا یارو اذیت بشه به خاطر اون شوخی، خب روحی اذیت بشه دیگه. خب تو هر چیزی بخوای بگی یعنی باید فکر مثلا حدس بزنی که طرف جنبش چقدر. فکر کنم برای من اینجوریه، مثلا اون کسایی که معلولن و اینجوریه فکر کنم شوخی باهاشون زیاد جالب نیست. با مثلا با لزا و گیا و اینجور کسا سن شوخی کنیم. خب تو میگی معلول آینا چون کمیت جامعه هم. خب نه به خدای کمیت جامعه. آره دیگه، طرف خب به حال هر کاری کنی تو خودش ضعفی، هر جوری که باشه هر کاری کنی به خاطر آره دیگه، به خاطر یه کمیت تو جامعه خودش، یعنی هر چقدر توانایی داشته باشه خودش رو یه کمبودی تو خودش داره میبینه. تو بخوای نخوای اینجوری، حالا تو زبون هر چقدر بگی اینجوری نیستش بهش بگی همین الان مثلا ضعف تو درست کنی میخوای طرف بگه نه نمیخوام، من کم بودی تو خودم نمیبینم. میگه چی میگم؟ بعد یه ضعفی تو خودش حس میکنی. حرف شما متین، نظر منم اینه که اگه جوک و شوخی و کمدی هدف تخریب کردن کسی نباشه، یعنی هدف همش فقط برای خنده و فان و روحی عوض کردن باشه، اصلا مهم نیست چی توش میگی، اوکیه. حتی اگه حالا به قول تو مثلا داری پیش به معلولیتش نمیخندی، حالا مثلا به یه چیز دیگه‌اش داری میخندی، مثلا به این که من این کارو میکنم برای من ساده است برای تو سخته، ولی به صورت فان داری میگی، به نظر من مشکل نه. ولی نمیدونم اگه ویل اسمیت اونجا باشه حواسونو جمع کنه. باید زندان براش میوردن لاشیا. بابا اون بدبخت زنش مریض بود. خب بابا مدی یعنی چی مریض بود؟ خود زنه داره میخنده. چیز خودش داره میخنده. چی داره میخنده؟ خود ویل اسمیت داشت میخندید. بعد ناکری زنش ناراحت پشت رفت یه چک زد. خندش خنده از مثلا از خنده شوخی نبود، خنده این بود که چه چری داری میگی. اوکی، پس یعنی تو به کسی که یه حرف و باد هوا رو میزنه حق میدی که فیزیکی بلای سرش بیاد، چک بخوره؟ نه من نمیگم فیزیکی، ولی خب ناراحت بودنش رو حق میدم. نباید به اینکه شوخی بود بگذره، ولی نباید میزد. اون کسی که دوستش داری و بعد فکر کنه مشکلی هم داره، یه چیزی هم داره بهش میگه، دشمن خونی که باش نداره، جوک شوخی فانه. به نظر کار درست کرد پاشو چک زد. نه چه اصلا فیزیکی نباید کاری میکرد، ولی خب ناراحت شدنش مشکل نداشت. همه میگن نباید ناراحت. با باباتون شوخی کنین، زدتون بزنین. بله قسمت سانسور شده اینا رو بیاین تو چنل ما. اینجا هم سانسور میشه فکر کنم. آقای ادیتور صاحب بوق بذار. بله بچه این چه شیک و مجلسی نشسته داره کیکشو میخوره کتابشو میخونه. دوست دارم پیرشم مثل این شم، موهاش هم خوشگله. به چشم خواهری عجب چیزیه ها. تو الان شبیه یعنی پیرش عمرش شبیه. یا میپه گنجش میبینه کار میکنه؟ نه اصلا براش مهم نیست. میبینی دیگه اصلا توشم نیست. بده به میپو نخور. میپو اوه چه فیس و افاده بخورد، یا آزم بدتره. میپو بوب میپو بوب گری گری. Sometimes I'm not sure what to say. Most times I get lost in my way. But you show me the truth and your light. All I've got to do is walk right in to thrive. And when I realize... چی کار کردی؟
کوهنوردا هم اینطوری گره نمیزنن به صخره. سلاطینه تو یه قاب عزیزم یه گربه 4 ساله داری؟ چند سالشه؟ مغزش کپک زده. ولی خیلی باکلاسه، قبول داری؟ تری میادی؟ یه چیز خوبش میگید چیه؟ امروز فهمیدم. راحت‌تر میتونی از مردم و هر جایی که می‌خوای. میگیرم اینجوری میگیرم. یک تا ده به چیز کیکشون چند میدی؟ چیز کیک اسمش چی بود؟ وانگ جونگ و برادران. من 8-7 میدم. برم تمیزگری. نه خدا ایش تمیز شد بچه ها. و اینم پاسپورت حاج خانم مشخصه. این جای دندونی هم که میبینین اینجا 2 ماهش بود گرفته بودیمش، 2 ماه 2 ماه و نیمش بود بردیمش دامپزشکی. روز دومی که از صاحبش گرفتیم آوردیمش. این جای دندونای خود همین پدستگی گاز گرفته پاسپورت رو. حواسون رو میز بود پاسپورتش گاز گرفت. و اینکه همین دیگه، با ما همراه باشید. واجه ببخشی نبا پرتش میکردم. بچه همین دیگه، آزم زیاد نکنیم آمپول خورده. مرسی از وجودتون و بودنتون. همین دیگه، عشق منید. آز بای بای کن بی بی گل پسری تک دختری. و اوترو و اون زرایی که همیشه میزنم. آز بینجا دیوان هو دیزا تل می وای این داتیم بولی بول بول. اینو کی گاز زده؟ آره خودت زدی. چرا اینو گاز زدی؟ پشت پاسپورت چیزی نیست. آز جواب بده، جلو بچه ها بگو چرا اینو گاز زدی. ببین اینجا دادگاهیت میکنم مادر سگ. جون یه واکسن بهت گفتم بهتر. 4 سال و نیمته سن خر هستن گچی داری، از چی میترسی؟ بزرگشون کن، بهشون قضا بده عشق و محبت. آخرش چی جواب میگیری؟ میاو. با برم خدافز.